برگزاری بزرگترین رزمایش پدافندی خاورمیانه بنابر تجربیات حمله اسرائیل توسط ارتش، از رونمایی و تست سامانه پدافندی تندر تا چندین سامانه ناشناخته و جدید در این رزمایش. تست عملیاتی سامانه لیزری برای مقابله با پهپادهای انتحاری. ارتش چه سامانه هایی رو رونمایی کرده؟ شب گذشته بود که آتش آسمان فوردو رو فرا گرفت. آتشی که ناشی از شلیک سامانه‌های موشکی، لیزری و توپخانه برای انهدام پهپادهایی بودند که حمله اسرائیل به آسمون ایران رو شبیه سازی می‌کردند و آسمون سیاه رو به آسمون نیلگون تغییر دادند. در مرحله نخست این رزمایش پدافندی، سیستم‌های پدافندی ارتش با تهاجم شبانه با هواگردهای بدون سرنشین به فوردو و خنداب درگیر شدند و با شلیک سامانه‌های موشکی 15 خرداد و تلاش منهدم کردند. در رزمایش اقتدار پدافند هوایی با حمله شبانه هواپیماهای با سرنشین و بدون سرنشین دشمن فرضی به اماکن حساس در فوردو و خنداب، نیروی پدافند هوایی ارتش با استفاده از انواع حساسه‌های فعال راداری و غیر فعال، شنود سیگنالی و اپتیکی و دیدبانی پرنده‌های متخاصم را شناسایی کردند و با واگذاری اهداف حمله بر به سامانه‌های 15 خرداد و تلاش توسط شبکه یکپارچه پدافند هوایی کشور این اهداف سرنگون شدند. در این بخش از رزمایش، عملیات راهگیری هوایی با استفاده از هواپیماهای با سرنشین نیروی هوایی ارتش، طرح‌های پدافند غیرعامل و جابجایی تاکتیکی سامانه‌ها و اجرای الگوی دفاعی تحرک و آتش سامانه‌های موشکی در مناطق درگیر در رزمایش تمرین شد و در کل استاندارد رزمایش برگزار شده بر اساس استاندارد رزمایش مدرن کلاس غربی برگزار شده بود تا سطح بالایی داشته باشه. در ادامه نیز نیروی هوایی در این رزمایش حضور داشت و با ترکیب شدن با پدافند مشغول به دفاع بوده که نشون میده این نیرو اهمیت رفع نقطه‌ای رو درک کرده و این دفاع نقطه‌ای در آسمون صورت میگیره. زمانی که دشمن از لایه‌های مختلف پدافندی عبور کرده، یک نیروی دفاعی مجبور میشه از حالت دفاع نقطه‌ای استفاده کنه. یعنی جنگنده‌های اسکرامبل با حالت دفاعی میان و با توجه به سایت‌های هدف از اون سایت دفاع میکنن. البته این هم بگم که همه سایت‌های هسته‌ای کشور از جمله نتنز و بوشهر شامل این مورد میشن و هیچ تفاوتی در دفاع نقطه‌ای نداره. اصول این کار هم به سایت‌ها بستگی داره. برای مثال سایت عراق رو میگ 29 حفاظت میکنه، سایت نتنز رو F14 تامکت و بوشهر رو فانتوم. اما اهمیت حفاظت سایت‌های هسته‌ای در چیه که اینقدر پدافند مرکزی ارتش و نیروی هوایی ارتش بر روی اون مصر هستن؟ اهمیت سایت‌های هسته‌ای برمیگرده به دهه 80 شمسی خودمون، دهه‌ای که سرآغاز اهمیت هسته‌ای کشور و ایران از اراده خودش رو جمع کرده بود که به عنوان یک قدرت هسته‌ای وارد جهان امروزی بشه، که حتی همون دهه 80 به فکر سامانه‌های پدافند دوربرد افتاد تا از سایت‌های هسته‌ای خودش دفاع کنه. اوایل این سایت‌ها توسط استیویس حفاظت می‌شدن. برای مثال سایت امیدی ارتش که مأمور حفاظت بوشهره و حتی پدافند هوافضای سپاه رو هم زیر نظر داره، از استیویس و تور M1 برای بوشهر استفاده می‌کرد. یک سایت دیگری همچون نتنز. کم کم با تغییر وضعیت خاورمیانه و روند روبروش کشورهای حاشیه خلیج فارس، قرارگاه پدافندی خاتم الانبیای ارتش تشکیل شد. قرارگاهی که زیر نظر ارتش هست و متشکل شده از پدافند کل کشوره، از وزارت دفاع گرفته تا هوافضای سپاه رو زیر نظر داره. اما زیاد از بحث اصلی دور نشیم و نگاهی جزئی به سامانه پدافندی به کار گرفته شده در رزمایش اقتدار ارتش بکنیم و ببینیم ارتش از چه سامانه‌های پدافندی برای این رزمایش استفاده کرده. ارتش هم سال سعی کرده به روزترین سامانه‌های پدافندی کشور رو به کار بگیره و از لحاظ کیفیت و کمیت از دیگر رقبا عقب نمونه، از جمله پدافند اسرائیل و حتی سپاه. البته پدافند سپاه خودش زیر نظر ارتشه و در این رزمایش و در روز اول اون شاهد به کار گرفته شدن 3 سامانه پدافندی جدید بودیم که به تازگی رونمایی شده بودن. البته این 3 سامانه خیلی هم جدید نیستن، ولی به تازگی رونمایی شدن، چون در دهه 90 طراحی و تست‌های خودشون رو پشت سر گذاشته بودن
مخصوصا سامانه پدافندی ضد بالستیک آلمان که پیشتر به اسم سامانه صیاد تاکتیکی فعالیت میکرد، ولی خب دچار تغییر اسم شد. البته جدای از تغییر اسم، قابلیت ضد بالستیک بودن به اون اضافه شده بود، چرا که صیاد تاکتیکی توانایی درگیری با کروز رو داشت، نه بالستیک. البته با اینکه سامانه شهید آلمان یک سامانه پدافندی ضد بالستیک شناخته میشه، اما یک سامانه تخصصی ضد بالستیک نیست و اصولا فقط میتونه با بالستیک تاکتیکی مقابله کنه. که نکته مثبتش هم در همین مورده، چرا که دشمنان ما تمام قدرت خودشون رو برای تهاجم بر روی بالستیک‌های کوتاه‌برد و میانبرد تاکتیکی گذاشتن، از جمله همین اسرائیل. در رابطه با سامانه پدافندی آلمان این رو هم بگیم که این سامانه دارای یک پرتابه خاص هست که اطلاعات آنچنانی ازش موجود نیست و تاکنون اطلاعات رسمی از اون بیرون نیامده. یعنی موشک صیاد 3F، یک موشک که توانایی داره در برد 120 تا 150 کیلومتری با بالستیک تاکتیکی مقابله کنه و مخصوص این کار طراحی شده. سامانه پدافندی بعدی همون تندر خودمون هست که زیر نظر پروژه آذرخش بوده. آذرخش یک پروژه دفاعی پدافندی وزارت دفاع بوده که برای سامانه پدافندی کوتاه‌برد به وجود اومده و طی این پروژه 4 سامانه پدافندی طراحی و ساخته شده. اما خود تندر چیه؟ تندر در واقع همون مجیده که تو همون رنج کوتاه‌برد هست که در واقع یک نمونه ارتقا یافته از سامانه مجید محسوب میشه. این سامانه از موشک هدایت اپتیکی بهره میبره. سامانه سوم خرداد هم سامانه پدافندی لیزری بود که باید بگم سال 98 طراحی شده و سال 1400 در خدمت نیروی پدافند هوایی ارتشه. اما سامانه‌های مهم آزمایش این سامانه‌ها نبودند، بلکه 2 سامانه پدافندی 15 خرداد و تلاش بودند. سامانه پدافندی 15 خرداد، این سامانه یکی از سامانه‌های پدافند موشکی ساخت ایرانه که 19 خرداد سال 98 با حضور امیر سرتیپ حاتمی وزیر دفاع و پشتیبانی نیروهای مسلح رونمایی و به شبکه یک پارچه پدافند هوایی ارتش الحاق شد. این پروژه تحت عنوان پروژه شهدای سواشی طراحی و ساخته شده. این سامانه موشکی قادر تا با استفاده از رادارهای بومی خودش اهداف متجاوز رو در برد 150 کیلومتری شناسایی و در فاصله 120 کیلومتری راهگیری کنه. البته یکی دیگر از مزیت‌های این سامانه شناسایی اهداف پنهانکاره که این روزها طراحی و ساخت اونها رواج پیدا کرده. این سامانه میتونه اهداف پنهانکار رو در فاصله 85 کیلومتری شناسایی کنه و در فاصله 45 کیلومتری منهدم کنه. یکی دیگر از قابلیت‌های سامانه 15 خرداد راهگیری همزمان 6 هدف و نابودی اونهاست که نشون از چالاکی و سرعت عمل بالای اون داره. موشک‌های صیاد 3 نیز به عنوان تیر در کمان این سامانه آماده نابودی دشمنان این آب و خاکی که قصد تجاوز به ایران رو دارن. این سامانه مجهز به رادار آرای فازی با امکان درگیری همزمان با چند هدف و سکوهای پرتاب مستقل. البته این سامانه قابلیت درگیری موثر با اهداف هوایی با قابلیت‌های آفندی بالا مانند هواپیماهای شناسایی، بمب افکن‌ها و جنگنده‌های تاکتیکی رو داره. کشندگی این سامانه بسیار بالاست، به حدی که اهداف مورد نظر در محدوده ارتفاع 150 کیلومتر تا 27 کیلومتر و در برد 7 کیلومتر تا 75 کیلومتر رو تار و مار میکنه. سامانه پدافندی بعدی تلاشه. سامانه پدافند هوایی تلاش یک سامانه پدافند هوایی برد متوسط و ارتفاع بلنده که برای مقابله با اهداف پرنده طراحی شده، از جمله هواپیماهای جنگنده و بمب افکن، و قادر انواع بالگردها و هواپیمایی بدون سرنشین رو نیز منهدم کنه. سامانه تلاش به منظور آشکارسازی و راهگیری هدف برای پوشش نقاط حیاتی و حساس کشور در مقابله با تهدیدات هوایی غافلگیرانه هواپیماهای مدرن جنگی طراحی و ساخته شده که از موشک صیاد 3 استفاده میکنه. البته تسلیحات سامانه دیگری در آزمایش حضور داشتن، از جمله اسکایگارد، سامانه پدافندی کوتاه‌برد مجید، سرانج و همچنین دوش پرتاب میثاق 3. و ضمناً برای مثال رادارهای مختلفی در کنار سامانه‌های پدافندی در این آزمایش حاضر هستند که رادار مصلح الفجر 3 یکی از این رادارهاست. رادار مصلح الفجر 3 سامانه دیگری هست که قابلیت مراقبت هوایی برای کشف و شناسایی اهداف دو بعدی و برد 500 کیلومتری رو داره. در آخر هم در این آزمایش یگانهای موشکی، راداری، دیدبانهای طرح بصیرت، یگانهای جنگال، فاشا، سامانه‌های رعب و فریب پدافند هوایی، هواپیماهای با سرنشین و بدون سرنشین پدافند هوایی ارتش
و نیروی هوایی در این رزمایش حضور دارند. هدف این رزمایش هم برآورد واقعی اثربخشی عملیاتی طرح‌های پدافند هوایی در برابر تهاجم دشمن، حصول اطمینان از اشراف اطلاعاتی و دستیابی به قابلیت کشف به موقع اهداف حمله ور است. البته این رزمایش اهداف دیگری هم داره. برای مثال با استفاده از انواع حساسه‌های فعال راداری و غیر فعال، شنود سیگنالی، اپتیکی و دیده‌بانی قرار پدافند هوایی ارتش یک ارزیابی عملکرد تاکتیکی و تکنیکی انجام بده که بیشتر برای کارکنان عملیاتی و فنی هست تا با شرایط واقعی میدان رزم دفاع هوایی و تمرین اجرای اصول پدافند غیرعامل سامانه‌های پدافند هوایی آشنا بشن. در کل این رزمایش یکی از مهمترین رزمایش‌های 2 دهه اخیر پدافند هوایی کشور. خیلی ممنونم که همراه ما بودید دوستان. بسیار سپاسگزار میشیم که چنل ما رو داخل یوتیوب و تلگرام دنبال کنید تا از اخبار و ویدیوهای نظامی جدیدتر مطلع بشید. تا قسمت‌های دیگه خدا یار و نگهدار.